فرش دستگاه بازار
اکثریت چنده؟ 190. بیا جلو آره سر بالا بیا جلو فقط نبید سسی ازم فقط 130 خیلی ممنون. خودت یه مامانی داره وای میسی یه تست بدم لطفاً اگه خودت دوست نداشتیم برمیگردیم میریم این یکی بالا
لطفا این سه تا خوبن حالا این رو ببین اینجا جا خوبه اگه خیلی میخوام بکشیم که فقط این حجم زیادی آقا من صحبت گرفتی آقا رضا
یه لباس کرده دو سری از این پارچه هم برای سعید تقاصایی بلنده